آجیلن هستم، خیلی مخلصم. بله. الو بله. الو. سلام. سلام قربان، خوب سلام. هستین؟ ممنون، شما خوبی؟ حال شما خوبه؟ الحمدلله، بفرمایید. من اسمم آرشامه. آرشان، بفرمایید. به جا نیاوردم. بابت اون آگهیتون زنگ زده بودم که گذاشته بودید استخر و شنا. آها، در خدمتم عزیزم جانم. میخواستم بدونم که کلاستون چطوریه. حقیقتش من 12 سالمه و ساکن کرمانشاه هم هستم. میتونم اسمتون رو اه، بپرسم؟ بله، محمدم. محمد آقا، گفتید که به یک همگروهی نیاز دارید برای استخر. آره آره آره. بله، شما دقیقا 12 سالتونه؟ ببینید، دارم از توی مثلا 12 سال میرم توی مثلا 13 سال. بعد رنگ پوستم هم سفیده، بعد موام خرمایی رنگه، بعد ندمne چشامم آبیه. بله، خب همونجا. خب شما کی میتونی بیای سخت؟ بعد مشکلی که نداری واسه رفت آمدش، نه؟ نه دیگه، بعد من بری؟ با آژانس میام، با آژانس هم برمیگردم. فقط دوست داشتم که تو استخر تنها نباشم و با این من نفر تمرین خودم کنم. میرسونمت عزیزم، من خودم میرسونمت. تو نگران اونش نباش. میتونم اتومبیلتون بپرسم چیه؟ آره، مشکلی نداری. چی دوست داری؟ من مثلا پدرم یه ماشین شاسی بلند داره، اگر اونطوری باشه دوست دارم. محمد آقا، شاسی بلند دارم من. شاسی بلند چی داری؟ آره، لکسوس عزیزم. بعد چه روزی میتونم بیام ببینمتون محمد آقا؟ من فرما شما خودت دوست داشته باشی میتونم میام دنبالت بریم. کی میتونم دوست داری؟ میتونم بپرسم شما چند سالتونه؟ من زیاد اختلاف سن نداریم. 10 12. شما 10 12 سالته؟ نه، اختلاف سنی رو دارم آقا میگم. 12 سال از من بزرگترید محمد آقا. آره عزیزم، آره عزیزم. بعد هیچ هزینه‌ای بابت این استخر و اینا لازم نیست بدم؟ نه، همش پای منه. شما فقط بیا بریم. تازه پول مثلا نهار هزینه شام رفت و آمده. آره دیگه، نهارت همه هم با من. نهار شام همه چی خواستی در اختیارت میذارم من، نگران نباش. محمد آقا، جانم. من یه دوست دختر دارم، اونم میتونید اینطوری ساپورتش بکنید؟ اون 11 سالشه. فعلا خودت بیا، من با خودت بیشتر کار دارم. حال بیشتر با هم آشنا شیم، دوست دخترت هم هماهنگ میکنی. آخه محمد آقا، من اصلا اهل این کارا نیستم. من فقط گفتم که اگر مثلا تنها نباشم تو استخر، ولی شما فکر کنم یه نظر سو به من دارید. نه عزیزم، من چی گفتم؟ مگه گفتم خودت بیا بریم استخر رو اول بریم؟ چون من کلا با جنس مخالف کار ندارم. من بیشتر با خودت کار دارم و اینکه خودت باشی دیگه. اصلا مهم نیست بقیه. محمد حال آقا، بقیه دوستانم جانم. یعنی شما با من هیچ کاری نمی کنید؟ نه عزیزم، چیکار میخوام باید بکنم؟ مطمئن شما باشم؟ بیا. آره عزیزم، مطمئن باش. بعد مثلا آموزش شنا رو خودتون بهمون میدید یا اونجا مربی ما اونجا هستش؟ میریم یه مربی پیدا میکنیم دیگه. اونجا توی سخت مربی هست، دقیق با همون کار میکنه. شنا نمیدی. حال من خودم هم یکم بلدم، باید کار میکنم. نگران اونش نباش. آخه حقیقت من میترسم از شما یه خورده محمد آقا. از من چرا بترسی عزیزم؟ مگه شما من لولو خورم؟ شما میخوام یه بخورم. سوال میتونم ازتون بکنم؟ بپرس عزیزم، بپرس. سایز آلت تناسلی چنده؟ ببخشید من یهو رفتم سر اصل مطلب، آخه میترسم من 20 زیاد برام. 22 23 24. چند دوست داری شما؟ 22 23 24 آره 25 آره. اعداد صحیح میشماری محمد آقا؟ دقیق شمارشو ندارم. محمد آقا، جونم. شما کی میتونی بیای بریم الان؟ میتونی برام الان یه شارژ بفرستی؟ آره، شارژم بزن میفرستم. یه شارژ دهی بفرست، من زنگ بزنم با هم یه مقدار صحبت کنیم.
باشه بعد میتونی یه عکس از خودت بفرستی؟ بدنت مو داره؟ نه سفیده بدون مو. آخه من دیدم نوشته بودی که اضافه وزن داری، از اینایی نباشی که پستونات آویزون باشه. نه عزیزم من کلا پاور لیفتینگ، بدنسازی، همه اینا رو با هم کار میکنم. آخه نوشته بودی که چاقم. خب مگه چاقا دل ندارن؟ آخه نمیدونم، از بالا میتونی پایین رو نگاه کنی؟ آره عزیزم میتونم پایین رو نگاه کنم، تو نگرانش نباش. نمیدونم آخه دستت بهش میرسه اصلا؟ آره میشم بله. محمد آقا جونم. شما آدم نیستی؟ چرا عزیزم، چرا آدم نباشم؟ میری پسرای کونی مردم رو مخ میزنی میبری استخی، چه آگهی برداشتی گذاشتی توی سایت آقا؟ چی؟ الان پسر من زنگ زده بود برگشتی بهش گفتی میخوام بکنم عزیز دلم؟ نه بابا. چرا زنگ زدی؟ الان پسر من با شما داشت صحبت میکرد 10 دقیقه پیش. چی؟ تلفن قبلی گفت اسمم کامبیزه و پسر من بود. تو دهنت بره. پسر 12 ساله میخوای ببری استخ؟ تو اصلا میتونی معاملتو ببینی؟ من تو رو میبرم اصلا، چه به پسرت که کار ندارم، خودت هم میبرم. جور تو که سفید مفید بودی، البته هلو هم با پرسش میچسبه رفیق، حوازت باشه. تو هم بالا هم. حالا یه دفعه میام با هم دوتایی بریم استخ. ببین یه روز با هم دوتایی میام بریم استخ ببینم چند مرده علاجی. کی دوست داری بریم؟ ببین آقا قبوله، یه کاری میکنیم، هر کی در میاره نگاه میکنه، مال هر کی بزرگتر بود یکی اون یکی رو میکنه. قبوله؟ باشه قبوله. شرط چی؟ چی؟ ببین داداش گلم، من خیلی ها رو با این ترفند زخمی کردم و من خیلی قمارباز حرفه‌ایم، حواستو جمع کن. من 10 تا کون مثل تو رو اینجوری گاییدم، تو نمیخواد بری واسه من خط نشون بکشی. چونی اون چون کنات بودن که زیر اخیه جون دادن. گردید به این بابا اقا ببین نکن. من اگه میتونستم ببینم که الان کرده بودم اتاخه پشت تلفن. برگرد پشت تو بذار تلفن. ببین تلفن رو بذار رو پشتت، تلفن رو بذار رو پشتت، بذار این کارو بکن، نترس. تلفن رو برگردون. ببین مادر سرت پتیرم من نمودم، تو که دیگه تویی اسکل پسر برمیداره بیبره این ور اون ور. من تو رو برمیدارم میبرم. کی تو؟ بهت میگم تلفن رو بذار پشتت. میذارم پشت تو واسه رشدت. اگه رشد کرده بودی که الان اینطوری نبودی که 2 تا علف هر خوش آمد کونده پر روی، ولی ما کونده تر از تو هم گاییدیم. بودی که بچه کونی نبود چاقال. ببین تو اگه کون بودی خب داداش گلم کیرت به کونت شبیخون نمیزد. تو از کجا کونی شدیدی که واسه ما کون میکنی؟ خیلی مخلصم داداش، برو به درک.